can write the Dari alphabet a little different at the beginning, middle, or end of each word. But they still have the same name and sound. حروف الف با به چند طریق در ابتدا، مابین و آخر کلمه نوشته می شود، اما صدا و تلفظ یکسان دارد. الف الف الف، ب ب ب، پ پ پ، ت ت ت، س س س، جیم جیم جیم، چ چ چ، ه ه ه، خ خ خ، دال دال دال، زال زال زال، ر ر ر، ژ ژ ژ، ز ز ز، سین سین سین، شین شین شین، صاد صاد صاد، زود زود زود، توی توی توی، زوی زوی زوی، عین عین عین، غین غین غین، ف ف ف، قاف قاف قاف، کاف کاف کاف، گاف گاف گاف، لام لام لام، میم میم میم، نون نون نون، واو، هی، همزه، یا.